درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتی که دوستان عزیز هستم که با هم صحبت میکنیم، گفتگو میکنیم به صورت روزانه راجع به اخبار و من فکر کردم که بد نیستش که این گفتگوها رو بیاریم با شما هم مطرح بکنیم، شما هم در جریان باشیم. به نظر من جالب هست، یه جور نگاه تازه شاید به بعضی از مسائل باشه. بنابراین اسم این برنامه گوشیم گپ و گفت دوستانه در خصوص مسائل روز. نام دوستم کوروش معصومی هست. میریم پیش جناب آقای کوروش معصومی در استرالیا و با نظرات ایشون در مورد اخبار آشنا میشیم. کوروش جان، درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و درود به بینندگان خوب برنامه اپوزیت. خوشحالم که در خدمتتون هستم و امیدوارم که بتونیم یک گفتگوی خودمونی و به قول معروف ساده‌ای داشته باشیم. قصد تحلیل های نمیدونم آنچنانی و اینها نداریم، یه مروری بکنیم اخبار رو که ببینیم. دقیقاً. سپاس از اینکه وقت گذاشتی و دعوت برنامه رو قبول کردی. خب شروع کنیم. چه خبره؟ الان خیلی خبر داره میرسن دیگه، گم شدیم همه لایه خبرها و از یه طرف هم من میبینم که هیچ کس الان اصلا هیچ تحلیل دقیقی نمیتونه ارائه بده. همه روی حدس و گمانن. حالا گویین که قبلا هم همین جوری بود، خیلی از حدس و گمان هم غلط از آب در میاد، ولی خب مطمئن‌تر و با اطمینان بیشتری این حدس و گمان ها قبلا مطرح میشد. الان من اون اطمینان نمیبینم در بین تحلیلگران. خب میخوای شروع کنیم؟ به نظرت مهمترین عنوان خبری که امروز یا دیروز، بین امروز و دیروز دیدی چی بوده؟ افشین جان، ببین، اگه که بخوایم بر اساس گفته های این و اون که تکرار بکنیم اخبار رو، که خب میبینید که هم در طرف داخل ایران چیزهایی که مطرح میشه، مثلا میگن که ما پیروز شدیم، مارش پیروزی رو به صدا در آوردن و اعلام پیروزی کردن. که دیدم یک کامنتی رو یکی از همین تو شبکه‌های اجتماعی گذاشته بود که آقا یه 2 تا دیگه اینجوری پیروز بشه دیگه کاملا از بین رفتی و دیگه چیزی ازتون باقی نخواهد ماند. این که چطور ببین تا پیش از این 48 ساعت گذشته تعداد کشته ها حدود 670 بودش. آخرین چیزی که من دیدم پیش از این اعلام همین جریان آتش بس، من بیشتر دیدم 670 تا پیش از اون اعلام قضیه آتش بس. به محض که این جریان آتش بس و اینها که اعلام کردن، فقط در پادگان دیلمان، در خیابان دیلمان، پادگان سپاه پاسداران در شهر ری، فقط 400 نیروی سپاه پاسداران توی اونجا کشته شدن و یهو در عرض چند ساعت اینها تعداد کشته شده ها به بیش از 1100 نفر رسید و این نشون میداد که چقدر اینها اشراف اطلاعاتی دارن روی اینها که دقیقاً اینها کجا هستن. من فکر میکنم که اگر اسرائیل میخواست میتونست که تعداد خیلی خیلی بیشتری از اینها رو مورد هدف قرار بده و تقریبا نابودشون کنه. یعنی واقعاً بهشون رحم کردن. همین تعدادی هم که داریم میبینیم واقعاً بهشون رحم شده. توجه میکنی؟ من از یه نظر دیگه میخوام بگم این داستانو. اولا که این آمار 600 خورده‌ای مال قبل از یعنی قبل از این حمله آخر بود دیگه که یه دفعه پایگان شهر اینا رو زدن. ولی یه مسئله دیگه این هستش که ببین جمهوری اسلامی استاد پنهانکاریه، همیشه هم این کاری کرده. یعنی الان هم کسی اون 400 تا نیروی سپاه رو نمیشناخت، کسی هم نمیرفت آمار بگیره اونجا مثلا. یعنی دسترسی وجود نداره واقعا به هیچ نهادی که بتونه آمار بگیره که دقیقاً چند نفر اونجا تو اون پادگان بودن کشته شدن. بیان این آمار اونم به این سرعت به نظر یه چیز عادیه یا فکر میکنی که مثلا یه قصد و غرضی توشه؟ من هیچ چیز عادی در این جریان تا به الان، یعنی طی این 12 روز گذشته تا به امروز، هیچ چیز عادی وجود نداره. یعنی هیچ چیزی رو به صورت عادی شما نمیتونی اصلا اینو تجزیه تحلیل بکنی و بخوای که یک آمار دقیقی رو بخوای ارائه بدی. ولی خب به هر حال یه سری رسانه ها هستن از داخل، هرانا مثلا خب
همیشه نشون داده که دسترسی هایی داره، اطلاعاتی رو مثلا میده که خیلی خیلی نزدیکه به واقعیت. و وحشتی که شما از الان برای نمونه عرض بکنم، گزارش هایی که از داخل دریافت کردم هم در شهر ری هم در جنوب تهران، اینها از داخل پادگان ها کوچ کردن رفتن داخل مدارس. ببینید نه دیگه در پایگاه های بسیج اینها امنیت دارن، نه در پادگان های سپاه، و اومدن شروع کردن مدارس رو اشغال کردن و اونجاها رو یک سپر انسانی برای خودشون دارن درست مدارس میکنن. هم که الان تابستون و تعطیل دیگه. این منطقی به نظر میرسه. بعد قشنگ رفتن الان داخل مدارس که ببین اگه من دارم میبینم، خب برادران گمنام حضرت موسی خیلی نزدیکتر هستن و قشنگ دارن اونجا حضرتش خوب اومدی. خب قشنگ دارن اونجا همه چی رو میبینن و واقعا از رگ گردن هم به اینها نزدیکتر بودن. این که برای نمونه چیزهایی که خب خیلی عجیب بود این بود که تمام این دوربین‌های ترافیکی، تمام این دوربین‌های امنیتی که طی سال‌های گذشته، در تمام این سال‌های گذشته که اومدن اون سامانه‌های تشخیص چهره، تشخیص هویت رو از چین گرفتن و چقدر زیمنس آلمان بهشون کمک کرد توی اون چیزای شنود و اینها. ببینید توی یه خودرو یک خانومی که روسری نداره، این دوربین میره و چهره اون رو میاد فرتورگری میکنه، عکس میگیره، همراه با پلاک میفرستن در خونه که بله همسر شما چیز نداشته، اون خانومی که حالا اون داخل اون خودرو بوده روسری نداشته. چطور شما تو تمام این اتفاقاتی که افتاد توی این چند وقت اخیر نتونستید اینها رو شناسایی بکنید؟ آیا معنی و مفهوم آن این نیستش که اصلا شما تو باغ نبودید یا اینکه عمدن چشمتون رو روی این جریان بسته بودید؟ ببینید یا کلا تو باغ نبودید یا اینکه کلا نمیخواستید که ببینید و قرار بوده که نبینید. حتی من یه خبری رو مثلا دیدم که کسانی که این پهپادها داخل ایران مونتاژ شده، قطعات این از خارج اومده وارد ایران شده، بعد اینا 3-4 تا نمونه آزمایشی درست کردن، رفتن از داخل اطلاعات مجوز گرفتن، از داخل اطلاعات رفتن مجوز گرفتن که ما میخوایم پهپاد درست کنیم و اینا. بعد مثلا خودشون مثلا دارن اختراع میکنن با مجوز سازمان‌های امنیتی شروع کردن. احتمال داره که تو این صدا و سیما رونمایی کردن به عنوان دستاوردهای سپاه. آره مثلا تعجب نمی‌کنم. آره و رفتن شروع کردن کل ایرانو اسکن کردن. ببینید قشنگ وقت داشتن، خیلی با آرامش، با یک یعنی دست کم به نظر من 4-5 سال گذشته اینها در درون ایران بودن و تمام این کارها رو انجام دادن و آماده بودن واسه یه همچین روزی. ولی خب اگه بخوایم حساب بکنیم از 13 به در پارسال بود نخستین شلیک جدی که اونجا صورت گرفت، از 13 فروردین سال گذشته بود که شروع شد. اون ساختمون رو توی سوریه زدن بغل سفارت ایران. بله آره که اونجا چند تا از این سردارای سپاه و همونجا افقی عمودی کردن. از اونجا این جریان شروع شد و تا امروز هم این قضیه ادامه داره. حالا اینکه چطور سیستم های امنیتی این رو نفهمیدن، این پیام اسرائیل رو دریافت نکردن که آقا قضیه جدیه، اومدیم که کارتون رو تموم بکنیم. توجه میکنی؟ یعنی از همونجا این قضیه شروع شد، از همونجا یعنی این جریان از اون 13 فروردین مثلا تو اردیبهشتش داستان رئیسیه، بعد همینجوری میام جلو میرسیم به قضیه هانیه و همینجوری هی ما شاهد یه سری ترور و قتل مسئولین رده بالای دستگاه ترور میتونم بگم، دستگاهی که خشونت پراکنی میکرد در تمام منطقه و منطقه رو ناامن کرد بود به نوعی. و این اتفاق همینجوری در حال رخ دادنه. و در ضمن اینی که میگی که اینا اصلا تو باغ نبودن، به نظر من بیشتر اینجوری به نظر میرسه که بخشی از سیستم های امنیتی همکاری کردن با این داستان، یا بخشی از خود سیستم و نظام همکاری کرده و این تاریخچه داره. یعنی این همکاری ها قبلا هم بوده، از پیش از انقلاب همکاری ها وجود داشته، در تمام دوران انقلاب همکاری وجود داشته، در تمام دوران بعد از انقلاب، منظورم بعد از شورش 57 این همکاری ها وجود داشته. هم همکاری امنیتی بین سیستم امنیتی جمهوری اسلامی و آمریکا و
آمریکا. یعنی این سیستم‌های امنیتی به نظر من، اون چیزی که من یاد گرفتم از نگاه کردن اخبار و دنبال کردن این قضایا اینه که تمام سیستم‌های امنیتی با هم متصلن و در یه سطحی ممکنه مثلا در سطح مامورانی که از یه سطحی به بالا با هم ارتباط دارن و با هم تبادل اطلاعات میکنن و اینجوری هستش که حتی اگر یه ماموری، حالا فرقی نمیکنه مامور جمهوری اسلامی باشه یا مامور CIA باشه، هر چی، اگه تخطی بکنه و بخواد اطلاعات رو بده بیرون، افشاگری بکنه، به وسیله یکی از این سیستم‌های امنیتی ترتیبش داده میشه. مثلا یه دفعه توی لبنان گروگان گرفته میشه. جالبه مثلا توی لبنان، توی این ماجرایی که حزب الله، زمانی که دقیقاً در اوایل دهه 80 میلادی که این حزب الله لبنان داشت شکل میگرفت، اینها مثلا شروع کردن به گروگانگیری. اصلا گروگانگیری ها بیشتر از اون موقع شروع شد توی لبنان و اکثرا خبرنگارها رو میگرفتن. خبرنگارها خب چون اطلاع رسانی میکنن، افکار عمومی رو روش اثر میذارن، اونها رو اول گرفتن، یه جوری هم یه بلایی سرشون آوردن جلوی دوربین ها و که دیگه بقیه خبرنگارا رو جرئت نکنن برن اونجا، یه سریشون هم کشتن. ولی در بین اینا مثلا چند تا مأمور دولتی از جمله یک مأمور CIA هم دستگیر شد، یعنی گروگان گرفته شد که تمام سازمان امنیتی آمریکا CIA هیچ تلاشی نکرد برای آزادی این آدم و آخر سر این آدم در اسارت از جونش هم از دست داد. یعنی نذاشتن آزاد بشه. احتمالاً کسی بوده که می‌خواسته بیاد بیرون افشاگری بکنه، حرفی بزنه. من اینجوری می‌بینم قضیه رو. به هر حال این همکاری امروز جمهوری اسلامی هم، یعنی همکاری نظام امنیتی، سیستم امنیتی جمهوری اسلامی با این قضیه هم به نظر من چیز تازه‌ای نیست. چی فکر می‌کنی؟ حتما همینطوره. ببین افشین جان، من فکر میکنم که اگه یه خورده برگردیم عقب‌تر، خب برای اینکه روشن‌تر بشه قضیه، یه ذره برگردیم عقب‌تر. خب اصلا یه پرسشی اینجا اصلا مطرح میشه که چرا من باید با اسرائیل بجنگم؟ خب ببینید، ممکنه که شما بیاید مثلا یک اختلاف ایدئولوژیکی از جهان بینی که مثلا دارید بگید که بله مثلا ما با این قضیه مشکل داریم. برای نمونه بین شیعه و سنی شما میتونید یه سری چیزایی رو پیدا بکنید، بیاد بگید که بله مثلا شما زدید مثلا فلانی رو کشتید، مثلا ما طرفدار اینه، اونم میگه خیلی خوب ما هم طرفدار این ولی. توجه میکنید؟ ولی ما با اسرائیل هیچ اختلافات ایدئولوژیک نداریم. خب برمیگردیم به موضوع سرزمینی، ببینیم که آیا مثلا ما با هم دیگه همسایه ایم، مثلا اونا 2 متر اومدن اینور، ما 6 متر رفتیم اون طرف، اونا فلان شهر ما رو گرفتن، یا میدونی اختلاف مرزی هم ما نداریم. پس نه اختلاف ایدئولوژیک و جهان بینی داریم، نه اختلافات مرزی داریم. خب و جالبه که تنها 2 کشور غیر عرب منطقه هم باز ما هستیم. خب در برابر این همه کشور عربی، تنها کسانی که میتونن همدیگه رو پوشش بدن که به صورت تاریخی هم همیشه این جریان وجود داشته. خب ببینید که یهودیان چند هزار ساله که توی ایران دارن بدون هیچ مشکلی زندگی میکنن، هیچ وقت هم کسی کاری باهاشون نداشته. توجه میکنید؟ پس اصلا هیچ وقت ما این چیزا رو نداشتیم. حالا وقتی که میریم آقا نخستین بار این کی مطرح میشه؟ ببینید 22 بهمن 57، خب که این به قول استاد عمر یادی کنم از عمر جان، خلالوش اسلامی، خب که وقتی که شروع میشه این خلالوش اسلامی 22 بهمن 57، حالا میگن مثلا ما پیروز شدیم و نمیدونم، در حالی که ما میدیم تا 25 بهمن 57 هم همینجوری درگیری‌ها خیلی از کلانتری اصلا نتونسته بودن بگیرن. حالا بگیم 22 بهمن 57 این انقلاب ننگین اینها پیروز شده. 23 بهمن 57 یهو سر کله یاسر عرفات پیدا میشه، فرتورهاش که کنار خمینی و احمد خمینی و اینها هست. بعد اینو دستشو میگیرن با ابراهیم یزدی، میرن توی این میدان فلسطین کنونی. خب میرن اونجا اون کنسولگری اسرائیل رو کلیدش رو میگیرن، میدن به آقای یاسر عرفات و میگن که از این به بعد نام اینجا هست سفارت فلسطین. ببخشید شما تو 24 ساعته چجوری به این نتیجه رسیدید؟ 24 ساعت هم نشده. البته اسم اون میدان در قدیم بوده میدان کاخ و 24 ساعت هم نمیشه. ببین مثلا روز ساعت 12:01 ظهر اعلام بی‌طرفی میکنه ارتش و اینجوری میگن که انقلاب پیروز شد. فردا صبحش 24 ساعت هم نشده، یعنی مثلا 17-18 ساعت بعده. یعنی مثل که برنامه‌ریزیه. و جالبتر از اون اینه که تمام استاف کارمندان سفارت اسرائیل سفارت رو ترک کردن از ساعتها قبل.
یعنی همه میدونستن که قراره چه اتفاقی بیفته و اینجوری خلاص. این که میگم همکاری امنیتی در یه سطحی است، به نظر من، حالا خودت هم میدونی، خودت هم جز کسی هستی که خیلی در این زمینه تلاش کردی، زحمت کشیدی، تحقیقات گسترده‌ای داشتی راجع به اینکه این خلاروش یا خراروش خلاروش واژه عمر جان به هر حال این فاجعه 57 بازیگردون اصلیش، کارگردانش CIA بوده از اول تا آخرش، یعنی از سال 54 تقریبا برنامه‌ریزی دقیق شد و با همکاری بخشی از سازمان امنیت ایران که ساواک هست اسمش، که شعبه از CIA در ایران بوده در اون زمان و هنوزم همچنان همین. این که میگم این سرویس‌های امنیتی همه دنیا با هم متصلن، این خودش یه مثال بارزه. و نمیگم حالا این که من میگم ساواک، نه اینکه حالا فکر کنید تمام کارمندان ساواک داشتن نه اینجوری نیست. در یه سطحی این همکاری اتفاق میفته، از یه درجه در یه سطح مثلا مدیران خیلی ارشد بالا که نمونهش خود این حسین فردوست هست که مثلا خیلی از حتی ساواکی‌های قدیم معتقدن که اون آقای نصیری که رئیس ساواک بود، نعمت الله نصیری که رئیس ساواک بود، یک ماسک بود. یعنی در حقیقت حسین فردوست داشت ساواکو میچرخوند و نعمت الله نصیری عنوانی در ظاهر رئیس ساواک بود. اینجوری میگن خیلی از خود ساواکی‌های قدیم هم به این معتقد هستن. و خلاصه ببخشید من اومدم وسط صحبت‌ها داشتیم میگفت دیگه، اومدن سفارت رو گرفتن و شد سفارت فلسطین یه دفعه. بله، پروازی که وجود نداشت. چطوری شد که شما از کدوم مرز چطوری وارد شدی، پیش از اون حضور داشتی، چجوری شد بعد یه راست هم میری پیش خمینی کلید هم ازش تحویل میگیری و از اون لحظه به بعد دشمنی بین جمهوری اسلامی که حالا هنوز که اون موقع هنوز تشکیل نشده، بین ایران و اسرائیل به صورت رسمی شروع میشه. هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده. شما کلید گرفتی دادی، سفارت تحویل داد، حالا سفارت که میگن کنسول، تحویل دادی و رفتی. حالا بیایم نگاه بکنیم به فعالیت‌هایی که توی اونجا انجام شد، پیرو داده هایی که وجود داره. ببینید برای نمونه مصر میاد چیکار میکنه؟ واسه احمد خمینی میاد گذرنامه مصری صادر میکنه، هم برای خودش هم برای زنش. پرسش چرا آقای مصر، آقای کشور مصر، شما چرا میای برای احمد خمینی گذرنامه واقعی با نام جعلی رو مثلا میای برای صادر میکنی؟ یعنی مثل سادات دیگه، درسته؟ بله که شما میای و به نام یک شهروند مثلا مصری، شما به اون فرتوری که اون کشوهایی که جنازه های چیز هستش که اون چی بهش میگن توی اون سردخونه ها بالا سر هویدا و نصیری و اینا چند نفر جوون وایسادن، جسه هاشون رو اینجوری به حالت چیز گرفتن. قیافه‌هاشون رو نگاه بکنید، 100% لیبیایی هستن، 100%. ما اصلا همچی چهره‌ای در ایران نداریم. به موهاشون نگاه بکنید، به شکل، به فرم صورتشون نگاه بکنید. همه اینها طی یک پروسه‌ای با اون دار دسته جعفر شفیع‌زاده و اینها، هم خود حسن نصرالله و بسیاری از کسانی که توی اینجا کشته شدن، اینها توی ایران بودن، آموزش دیدن توی سوریه، توی لیبی، توی اون یکی کشور چی بود، توی لبنان. 3 جا اینها هم تو خود لبنان. حالا جالبی همینه چیز جالب اینجاست که خب لبنان و سوریه در حیطه امنیتی و به اصطلاح اون منطقه استحفاظی اسرائیل هستن و اسرائیل هم در ظاهر دوست محمد رضا شاه هست و دوست ایران هست در اون بره و این چریکا میان توی سوریه قشنگ آموزش میبینن. تازه کسایی هم که آموزششون میدن مثلا فلسطین اومدن و اینا رو آموزش میدن و اونا میان تو ایران و عملیاتشون انجام میدن و تمام این سرویس های امنیتی هم فقط وایسادن دارن نگاه میکنن به این قضیه. یعنی ببینید مثلا ما الان میبینیم که چجوری جمهوری اسلامی جاسوس میگیره. خب سیستم امنیتی سابق که قوی تر از الان بوده، امکاناتش هم بیشتر بوده، به تمام سرویس های امنیتی دنیا هم وصل بوده، در ظاهر دوست بوده با همشون، پس میتونسته اطلاعات بهتری داشته باشه. چطوری بوده که چریکا، این آدمکشا راحت میمدن از تو سوریه دوره میدادن میمدن تو ایران عملیات انجام میدن؟ اینا هم
رحیم صفوی گفت تو خاطراتش، هم اون آقای قرضی اومد تو خاطراتش گفت که اینا تو سوریه دوره میدیدن و بعدم میمدن ایران. پس یعنی یه چیزی نبوده که اینا همه در زمان شاه هم اتفاق افتاده، در زمان یعنی قبل از 57. و اینها جای سواله دیگه، یعنی نشون میده که اینی که مثلا ما میگیم که این سرویس های امنیتی با هم همکاری داشتن تئوری توطئه نیست، اینا سندهاش هست، مدارکش هستش که غیر قابل انکار هست. گوش میکنیم به ادامه صحبت. یکی از اون شخصیت ها مثلا همین محمد رینگو، این آقای محمد رینگو، محمد منتظری، خب طبق این داده هایی که خب گردآوری کردن تو تمام این چند سال، خب همه اینا رو خب با کمک خودت و دیگر بچه‌ها خب گردآوری کردیم. تمام مهرای همه فرودگاه ها رو داشته، همه رو داشته قشنگ. یعنی آیا یک شخص عادی میتونه واقعا ببینه که فرودگاه مصر، اونم تو اون موقع ها، تصور کنید هنوز اینترنت و نمیدونم اسمارت فون و این گوشی‌های این چنینی و اینها هیچ کدوم وجود نداره و این آدم تمام اینها رو داشته و همه گذرنامه‌ها دست این آقای محمد رینگو بوده و همه اینها رو انجام میداده. بعد میاد تمام این چریک‌ها رو میاد وارد ایران میکنن، میرن اون انقلاب 57 رو راه اندازی میکنن و همه کشته رو انجام میدن. بعد برای خروجش چه کار میکنن؟ میرن فرودگاه مهرآباد. مگر شما انقلابتون پیروز نشده بود؟ برای چی شما رفتید فرودگاه مهرآباد و گروگان گرفتید و تمام فرودگاه چند روز دست اینا بود؟ ببینید اینا باید اون چریک‌ها رو خارج میکردن و نمیتونستن اینا رو از مرزهای قانونی، چون اصلا گذرنامه اصلا نداشتن، همشون رو به یه جوری، بعد اینا همشون هویتاشون اصلا هیچ کسی نباید از اینا سر در میورد که اصلا اینا کیا هستن، از کجا اومدن و اینا. بله من هم با شما همراه هستم. هم سیستم‌های اطلاعاتی به نظر من اروپا در جریان بودن، هم اداره اسمش نبره سه حرفی ما بهش میگیم از این به بعد اداره در جریان بودن در آمریکا، همین که خود ساواک، به نظر من همه اینها در جریان بودن و قشنگ داشتن میدیدن که چه اتفاقی داره میفته. خیلی خوب، این اتفاقات میفته، اینها میان، این انقلاب صورت میگیره. از اون لحظه موضوع دشمنی بین ایران و اسرائیل شروع میشه. بعد میرسیم به مسئله آمریکا. حالا خیلی فکر میکنن که یه بار سفارت آمریکا اشغال شده، نه 2 بار اشغال شده. دفعه اول وقتی که شما با همین چریکا میریزید اونجا و میری سفارت رو اشغال میکنید، اون ویدیوش هستش تو همون کتاب پشت پرده های انقلاب، هم اونجا جعفر شفیع‌زاده به این قضیه اشاره میکنه. اون سرهنگ توکلی ویدیوش هستش، ما اونو گذاشتیم که جلوی سفارت وایساده میگه آقایان که ما گذاشتیم. اینا توی سایت اپوزیت یه سکشنی داره به نام همین خاطرات جعفر پشت پرده های انقلاب جعفر شفیع‌زاده، روش کلیک بکنین همه این مدارک اونجا هست. بله ادامه بده. بلنگو گرفته دستش، آقایان به سفارت آمریکا حمله نکنید، من سرهنگ توکلی هستم، نکنید این کار ره. یه لهجه خیلی خاصی هم داره اونجا توی کتاب کاملا جعفر میگه که این سرهنگ توکلی کیه، از کجا اومده، ایشون منافع ایالات متحده رو داره میکنه، داره پشتیبانی میکنه. و دفعه اول خب همه رو از سفارت میریزن بیرون، انگار که هنوز اداره گفته نه زوده الان سفارت رو نگیرید یه چند وقت خودمون مثلا بهتون میگیم کی بیاید بگیرید، که همون لحظه همه رو ریختنشون بیرون تا حالا دفعه بعدی که نمیدونم لانه جاسوسی رو گرفتیم و نمیدونم فلان. و یکی از پاسدارای سرشناس به اسم ماشاءالله قصاب میشه رئیس اون تیم حفاظت از سفارت آمریکا. خیلی جالبه. بله افشین جان، این تاریخچه رو وقتی که نگاه میکنیم، خب من خودم شخصا باور شخصی من این بوده که برای اینکه ارتباطش رو مثلا با امروز رفتارهایی که ما از طرف آمریکاییمون داریم میبینیم توی این جریان، خب میبینید که خودت تو که از هواپیما خیلی خوب آگاهی داری و میدونی که بدون هماهنگی آمریکا، بدون کمک آمریکا، هیچ کدوم از این هواپیماها به ایران نمیرسید. سوختگیری هوایی، اون پشتیبانی که با توجه به اون که تمام این زیرساخت‌ها همش آمریکاییه. جالبه تمام زیرساخت‌های نظامی ایران هم آمریکاییه، تمام زیرساخت‌های نظامی اسرائیل هم آمریکاییه، ولی این زیرساخت‌ها این دفعه قرار بود که هیچ واکنشی نشون ندن. ببینید ارتش ایران که یک زیرساخت آمریکایی داره، قرار بود که هیچ کدوم از اینها هیچ واکنشی نشون ندن و هیچ اتفاقی هم نمیفته. آیا فکر نمی‌کنی که
این بوده که نباید آقا اون دگمه خاموش رو زده، اصلا هیچ چیزی، هیچ حرکتی شما از طرف این سیستم نمیبینی، نه F-14 میپره، نه F-4 میپره، نه F-5 میپره. میخوای یعنی شما بگی که آقا اینا هیچ کدومش کار نکرده؟ یعنی کسی واقعا تو پایگاه نوژه نبود که بیان پشتیبانی کنن که چند صد پرواز انجام بدن؟ پایگاه شکار دسفول هیچکی نبود؟ پایگاه اصفهان هیچکی نبود؟ یعنی واقعا هیچ کدوم از اینها نباید کار میکرد ولی اون طرفی ها باید کار میکرد؟ پاسخ بله. همه 0 تا 100 این عملیات از دید من آمریکایی ها درش نقش داشتن، تمام این امکانات سوختگیری هوایی و همه اینها رو براشون انجام دادن، ولی تا لحظه‌ای که مثلا من دیدم همه عملیات در سطح بود. عملیات در سطح رو کمک کردن که خب اسرائیلیا بیان و این کار رو انجام بدن. عملیات در عمق هم که خب میدونی که F-16 هاشون اصلا توانایی اصلا حمله این بونکر بسترا رو اصلا نداشتن. نه اون بمبا رو فقط با مفکنای بزرگ میتونه حمل بکنه، یعنی کار جنگنده با مفکنا نیست. هیچ جنگنده با مفکنی نمیتونه حمل کنه اون بمب 13 تنی. هیچ هواپیمای جنگنده با مفکنی نمیتونه، نه F-18 نه F-14 حتی انقدر بزرگ هست این بمب که F-14 که البته فقط شکاریه، ولی هیچ هواپیمای F-15 مثلا که شکاری با مفکن هست نمیتونه، که اسرائیل هم داره اتفاقا F-15 ولی توانایی حمل اون بمب رو نداره. و این فقط میتونست با وسیله با مفکن B2 و همین با مفکن یا B52 B2 B1 این با مفکنه بزرگ آمریکایی میتونن این بمبا رو حمل بکنن که خب B2 آورد اینا انداخت. خب اون عملیات در عمق بود. عملیات در سطح رو اسرائیل شروع کرد. ببینید مهمترین حرکتی که اینها انجام دادن، خب حالا برگردم به همون سخن پیشین. ببینید از 13 فروردین که بغل اون ساختمان سفارت رو زدن این جریان شروع شد. شما میخوای به من بگی که تمام سیستم های اطلاعاتی امنیتی جمهوری اسلامی خواب بودن با توجه به اینکه هنیه رو زدن، نصرالله رو زدن، به قول استاد مانوک خدابخشیان فورهج این رولبک، عملیات رولبک اتفاق افتاده، تمام جهان میدونن که آقا نوبت شماست، رسیده این قضیه به اینجا. دفعه پیشم والا اسرائیل اومد یه چند تا دونه زد و رفت. یعنی شما اصلا باید در شرایط آماده باشه کامل می بودید. چطور شما زیر لاف بودید و اومدن زدنتون؟ ببینید گرای شما رو کی داشته؟ چه کسی گراهای شماها رو داد؟ ببینید اینا همش جای پرسشه. شما حتی اگه یه لیست هم بهتون بدن بگن که آقا بیا برو مثلا اینا اینجا و اینجاست، فکر میکنی که چقدر طول میکشه تا بتونی مثلا ببینی واقعا اونجا هستن نیستن. و این نشون میداد که خیلی اینها اجحاف خیلی کاملی روی این جریان داشتن. از دید من اون نفرات اول که همون اول دادن لاکار رفت، همشون از اون توی اون فهرستی که بودن، اون خط امنی که ایجاد کردن، یه خبری هم اومد که حتی خود امنی هم که خط امنی هم که ایجاد شده بود چند سالی بود که سردارا داشتن باش کار میکردن. خب و اون شب عملیات از همون خط امن استفاده میکنن، اینا رو میکشن توی یه جلسه‌ای و همشون رو به قول معروف افقی عمودی به اون دنیا میرسیم به همکاری. بازم میرسیم به همکاری. اتفاقا دیدم که این آقای علی افشاری یه توییتی زده بود که خائنین رو باید بگیریم و دستگیر کنیم و بکشیم از این حرفا. حالا اینکه از این منظر که بالاخره ایشون به نوعی تلویحاً داره از جمهوری اسلامی پشتیبانی میکنه به کنار، ولی اینی که این ماجرا این که یک سری خائن در درون سیستم، یعنی یه سری آدمایی هستن که همکاری کردن با این سیستم‌های امنیتی و اینا جاشون هم امنه. یعنی به نظر من کسایی نیستن که الان مثلا ما اینجا داریم تو برنامه میگیم جمهوری اسلامی میگه ما بریم بگیریمش. نه، جمهوری اسلامی قبل از اینکه ما بخوایم این حرفا رو بزنیم میدونه، یعنی اون بخشی هم که مورد حمله قرار گرفته میدونه که چه اتفاقی داره میفته. و حالا به هر حال از این داستان بگذریم، برگردیم به اون 400 نفری که در قرارگاه سید الشهدا تو شهر ری کشته شدن و اون قرارگاه هم کلا از بین رفته. پلیس فتا از بین رفته، اون قرارگاه از بین رفته، قرارگاه سارالله از بین بردن، نزدگاه میدونک اونم یکی از مراکز اصلی سرکوب بود. خب مراکز سرکوب به اسرائیل کاری ندارن، برای چی باید مراکز سرکوب از بین ببرن به نظرت؟ مراکز سرکوبو برای این از این من برای این از بین میبرن که دارن آماده میکنن برای اون مسئله انقلاب. ببینید برای اینکه ما بتونیم که بیایم توی خیابون، برای اینکه بتونیم که یک نفسی بتونیم بکشیم، پیرو این چند تا انقلاب پیشینی که انجام شد همیشه
نشون داده شد که نیروهای سپاه پاسداران و حالا حتی اون موقع که اون قاسم سلیمانی هم که زنده بود، خب همیشه هم از هشت شعبی کمک میگرفت، هم فاطمیون، هم زینبیون، هم حزب الله عراق و هم حزب الله لبنان. ببینید اینا به سرعت نیروهاشون رو عملیاتی میکردن، همه رو میوردن داخل و سرکوب میکردن. تو عراق هم باز همین سرکوب، باز هم قاسم سلیمانی، هم مسئله سوریه، سرکوبی که توی سوریه اتفاق افتاد و هم سرکوبی که در عراق اتفاق افتاد، باز هم همین آدم بود که داشت این کار رو انجام میداد. حالا تو دور اول ریاست جمهوری ترامپ خب اومد بزرگترین وزنه‌ای که ببینید این تعادل نیروها رو کی به هم زد؟ دونالد ترامپ. اون بود که این تعادل رو به هم زد، اون بود که این قاسم رو از اینجا برداشت. چیزی که خیلی تبلیغ میکردن که آقا اگه اینو بزنید جنگ جهانی سوم راه میفته و این اصلا نباید اینو بزنید. دیدی که خود ترامپ هم اومد گفت یه رو پیش از عملیات همین آقای بیبی نتانیاهو کنار کشید، گفت آقا من نیستم. ولی خب اینا کار خودشونو کردن و این حرکت انجام شد. توجه میکنید؟ بله. برای نمونه این چیزی که الان دارن میگن راجع به جاسوس، افشین جان شما وقتی که یه جاسوس رو میگیرید، خب طبق پروتکل های امنیتی شما چیکار میکنید؟ میباید ازش حرف میکشید. کی دیدی جاسوس رو بعد دارن 24 ساعت اعدام کنن؟ هیچ وقت این کار نمیکنن. بله. پس نشون میده که چقدر این سناریو نخنماست. جاسوس باید بگیری ببری کلی، آقا از کجا دستور گرفتی، رفیقت کیه، پروتکل هاتون چیه، خط امنتون کجاست، کی اومدی کی رفتی. بعد این ممکنه که ماها و سالها ببرن رو جنگ روانی انقدر چیزش کنن تا این مثلا بشکننش تا بتونن ازش حرف بکشن. تو 24 ساعت جاسوس اعدام میکنید؟ مگه همچین چیزی امکان داره؟ نه. شما میدونید که چه کسایی رو اعدام کردید؟ شما کسانی که تمرد کردن، سرپیچی از دستور، و نامش رو هم همون لحظه اومدید اعلام کردید. این میدونید چی بود؟ این پیامی بود به نیروهای امنیتی که نگاه کن فلانی و فلانی گرفتیم اعدامش کردیم. پس باید یه چیزی بود که برات فرستادم، اون روزنامه فردا بود که آقا نیروهای امنیتی هر کی سر پستش حاضر نشه من تو برنامه نشون دادم توبیخ میشه و نمیدونم چه و چه. پس این نشون میده که چقدر این ساختار فشلی که الان در حال حاضر ما داریم میبینیم. برای نمونه در 24 ساعت گذشته تمام این چیزا که گاز گرفتگی‌ها و این انفجارهایی که به خاطر لوله کشی گاز و اینا، شما میخواید بگید که اینا همش تصادفی بوده؟ بله. گفتن آتش بس. آخه اگه تصادفی باشه برای رندوم آدم‌ها کشته بشن، ولی اینکه فقط مثلا سپاهی‌ها توش کشته میشن خب نمیشه دیگه. هیچ کس قبل نمیپذیره که این تصادفی بوده. بله. واژه آتش بس، شما بازی هم که میکردیم یادت باشه تو بچگی هم مثلا میگفتیم آقا یه دقیقه استاپ موچم، من یه دقیقه مثلا برام آب بخورم بیام. این دقیقاً این الان تو اون حالت صلحی وجود نداره. ببینید اون واژه ها رو که دارن چیز میکنن که آقا صلح، کدوم صلح؟ شما پیمان صلحی امضا کردید؟ صلحی اتفاق نیفتاده. این گفتن آقا فعلا آتش بس. تازه از دید من اسرائیل هم خیلی به این آتش بس نیاز داشت. ببینید 12 روز تمام هواپیماهای اینا، تمام خلبانهاشون، مگه اینا چقدر میتونن عملیاتی باشن؟ ببینید 12 روز 24 ساعته همینجوری رفتن اومدن. واقعا به یه چیز نیاز داشتن، به یک بازیابی و اینا برای اینکه بتونن یکی دو هفته استراحت قطعاتشون رو عوض بکنن و قطعات این هواپیماهاشون رو تا برن روی مثلا اون ادامه جریان. افشین جان چیزی که من الان در حال حاضر دارم میبینم بیرون روندن اروپایی ها از ایرانه. ببینید گروسی رو شما کجا دیدید؟ مگر مجلسی تشکیل جلسه داد؟ ببینید گفتن که مجلس شورای اسلامی اومده خروج ایران از همکاری با آژانس بین‌المللی چی بود این آژانس اتمی رو قطع همکاری کرده. خب مجلس گفتن که اومده این رو تصویب کرده. شما مجلسی دیدید که تشکیل جلسه بده؟ بعد به فاصله 24 ساعت شورای نگهبان دیدم که قالیباف تو اون صحنه علنی داره میگه که بعدش هم میگه الله اکبر و اینا. نمیدونم واقعا جلسه تشکیل شد نشد، نمیدونم این ویدیو جدید، نمیدونم. به هر حال باز هم یک مجلس فرمایشی دستوری، باز هم یک مجلس فرمایشی دستوری که اصلا از حلشون اصلا نمیدونن که چی کار باید بکنن و شورای نگهبان به فاصله 24 ساعت سریع میاد این قضیه تصویب میکنه. و جالبه که خب اگه از من بپرسی که آقا چی شد، من به شما خواهم گفت که پیرو درخواست ترامپ
ببینید خاطرتون هست موقع که داشت بین این استیو ویتکاف بود و این عراقچی فکر میکنم اینا داشتن که با هم دیگه مثلا مذاکره میکردن یا به قول معروف ابلاغ دستور چیز بود. شما اون موقع دیدید که آژانس اومد یک بیانیه صادر کرد و گفتش که هر گونه توافق بین ایران و آمریکا باید به تایید آژانس برسه. اونجا بود که مشخص شد که آژانس تو بازی نیست، اروپایی ها تو بازی نیستن، اصلا در جریان این گفتگوها اروپایی ها در بازی نبودن و ترامپ هیچ باوری نسبت به اون قضیه نداره. میخواد در تایید گفتگو میخوام اینو اضافه بکنم که اروپایی ها خیلی دست و پا زدن که وارد این گفتگو بشن. یعنی زمانی که مذاکرات از عمان آوردن ایتالیا، گفتم بعد مثلا توی کشور اروپایی بشه، بردن تو سفارت عمان توی روم و اتفاقا همین گروسی و اون مکرون هم اومدن ایتالیا، راشون ندادن توی اون به اصطلاح نشست. و توی اروپا هم اون به اصطلاح نخست وزیر ایتالیا تو تمام سیاستمداران اروپایی از همه نزدیکتر به ترامپ از نظر دیدگاه و همراهی سیاست ها. یعنی توی فرانسه این دیدار هم برگزار نکردن، توی ایتالیا بردن و اونم توی سفارت عمان، نه توی هتل. اگه یاد باشه تمام مذاکراتی که تو وین برگزار میشه توی هتل بود، بین زمانی که ظریف و جان کلی میشستن با هم خودکار مینداختن با هم دیگه، اینا مال اون توی هتل انجام میشد. ولی این بار بردن توی سفارت عمان، یعنی باز هم توی یک مثلا هتلی که توی شنود بشه و این ورانور بتونن بفهمن که چه خبر اونجا، برگزار نکردن، بردن توی سفارت عمان که خیالشون راحت بشه و بعدم که دیدن راشون نمیدن اروپایی ها رو، برگردوندن آوردن 2 مرتبه به عمان ادامه مذاکرات رو. ببین به نظر من اون صحبت اولیه‌ای که شد که ترامپ گفتش که ما میخوایم که جمهوری اسلامی برنامه اتمیش نداشته باشه، اصلا غنیسازی میخواد چیکار کنه وقتی ایران این همه نفت و گاز داره؟ غنیسازی اتمی چیه؟ که به نظر من از ابتدای برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی فقط برای این بود که جنگ اتمی تو منطقه را بندازن. من اینجوری میبینم، برای اینکه با بعد یه سلاح اتمی هم به جمهوری اسلامی بدن و اینجوری راحت‌تر جمهوری اسلامی محکم بشینه سر جاش و بتونه همه جور بلایی سر مردم بیاره، همونجور که کره شمالی این کاری کرد. و تمام یاد بشه مثلا نزدیک 20 خورده سال اینا در رفت آمد بودن از زمان خاتمی، از زمانی که به اصطلاح لپتاپ رو مثلا پیدا کردن که فهمیدن او ایران داره غنیسازی میکنه تو نتنز. یه دفعه مثلا و خبرش هم آوردن خلاصه منتشر کردن این ور اون ور. اینها یعنی از اون موقع مذاکرات شروع شد، استارت خورد. مذاکرات هم همش به اروپایی‌ها بود، یعنی اول که اصلا آمریکایی‌ها نبودن توش. تا زمان اوباما آمریکایی‌ها هم اومدن و داستان جان کری و اینا پیش اومد و در نهایت بعد از تمام یعنی سالیان سال اینا رفت و آمد داشتن که بگن اینقدر درصد میشه غنیسازی کنیم، اونقدر درصد نمیشه. بعد اومد پاره کرد. بعد اول ایران اومد از زیر قرارداد، مثلا خامنه‌ای گفت نه ما باید داشته باشیم، که بعد تحریم‌های بیشتر، یعنی این شد یه بهونه برای اینکه ایران رو بیشتر تحریم کنن، بیشتر ایران رو منزوی کنن، مردم ایران رو ایزوله کنن. حتی یه موبایل اپل میخوان بخرن به چند برابر قیمت بخرن، اپلیکیشناشون کار نکنه، همه جور. در حقیقت اینا محدودیتایی بود که به مردم ایران اعمال شد به خاطر به بهانه این برنامه هستی. ولی دیدیم که در این 6 ماهی که دونالد ترامپ اومد سر کار، از ماه اول اومد نامه نوشت به خامنه‌ای، مذاکرات شروع شد، 60 روز مذاکره کردن، بعدم با یه بمبارون 12-13 روزه تموم شد. تمام این گفتگوها و رفت آمدها همه دود شد رفت هوا و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تموم شد. ما وقت برنامه‌مون من می‌خواستم رو نیم ساعت بذارم، یه ذره طولانی شده. اگه صحبتی داریشون 40 دقیقه شده تا الان، اگه صحبتی داری صحبت پایانی تو بگو که ما سعی می‌کنیم هر روز اینو با هم داشته باشیم این گفتگو رو. سپاسگزارم. من فقط این یه تیکه رو بگم. از دید من در انقلاب 57 از لحظه‌ای که این مسئله 57 که به وجود اومد، 2 تا ملت بدبخت شدن. یکی ملت ایران بودن، یکی هم ملت آمریکا بود. این 2 ملت بیچاره شدن. برید به ساخت و سازهایی که هم در ایران در طی این 47 سال گذشته، برید آمریکا رو هم برید نگاه بکنید، ببینید پیش از اون چجوری آمریکا داشت پیش میرفت، ببینید ایران هم چجوری داشت پیش میرفت.
ولی از اون لحظه بعد همه چیز دگرگون میشه. یعنی فاصله بین نیکسون تا ترامپ خب یک فاجعه بزرگ از دید من در آمریکا یک فاجعه بزرگی اتفاق میفته. و دقت بکنید همین اتفاق توی ایران داره میفته. آمریکایی ها به صورت سنتی همیشه حافظ این تمامیت ارضی ایران بودن. برگردیم به پیمان صلح تهران. روس ها از شمال ایران رو اشغال کردن، انگلیس از جنوب ایران رو اشغال کرده. توی اون سفارت چیز بود دیگه، مسکو بود، روزولت و چرچیل و استالین. نه توی اون تو پیمان کاخ سعدآباد فکر کنم اونجا میشن نشست دارن با هم و اونجا با هم دیل میکنن و بله آمریکایی‌ها مواظب، یعنی بیشتر البته بعدش ترومن اومد و اومدن خلاصه. اما یه نکته من راجع به این بحث تجزیه، چون همیشه یکی از اون اهرم‌هایی که جمهوری اسلامی ازش استفاده کرده برای اینکه مردم بترسونه و من اخبار موثق دارم از داخل ایران که خود جمهوری اسلامی چقدر مثلا هم در منطقه آذربایجان هم در منطقه کردستان سعی کرده که گروه‌های تجزیه طلب رو تقویت بکنه، به نوعی از همکاری پکاکا با سپاه بگیرین تا اون جریان‌هایی که تراکتورسازی میان تو تیم تراکتورسازی میاد تو تهران پرچم آذربایجان هوا میکنن. اینا نمیشه بدون همکاری جمهوری اسلامی اتفاق بیفته و این یک اهرمیه برای ترسوندن مردم که اگه ما بریم تجزیه میشه. اما تو جریان جنبش مهسا امینی دیدیم که در 1401 که مردم ایران از جای جای ایران، از بلوچستان بگیر تا آذربایجان تا کردستان، همه جا گفتن از اینجا تا اونجا جانم فدای ایران، جانم فدای ایران. ما همه جا شنیدیم و این یعنی مردم همراه نشدن با این داستان تجزیه، داستانی که خیلی روش سرمایه گذاری شده بود. تمام برنامه‌هایی که من و تو ایران اینترنشنال و حتی تا حدودی وی او ای و اینا داشتن سعی میکردن به نوعی این مسئله رو یک مسئله جدی نشون بدن، نمایش بدن که بله مثلا ما یه سری جریان قدرتمند تجزیه طلب داخل ایران داریم که یه بخشی از جامعه هم داره همراهیش میکنه. ولی نگرفت. به نظر من در تمام این سالها چقدر هم سرمایه‌گذاری میکردن، مثلا بودجه بهشون میدادن. خود بستن USAID به نظر من کمک بزرگی کرد به پیش بردن سیاست‌های ترامپ برای اینکه دیگه این NGO های ساختگی و دستساز نتونن تظاهرات را بندازن، تظاهرات ضد جنگ را بندازن این ور اونور دنیا و جو افکار عمومی رو به هم بزنن. به هر حال فرصت برنامه تموم شده. من این یه رو بگم. این یه تیکرم بگو. ببخشید پوزش میخوام اگه یه خورده طولانی شده. نه ببینید جمهوری اسلامی حافظ این تمامیت ارضی که امروز ما داریم که تا الان این حفظ شده، جمهوری اسلامی اینو حفظش نکرده، آمریکایی ها اینو حفظش کردن. چه مسئله تنگه زنگزور، خب چه جریان سه جزیره که ما توی دریای پارس داریم، انگلیسی ها همیشه دارن کارشون رو پیش میبرن که این سه جزیره رو بگیرن. چون نه اینکه فکر کنی حالا من میگم که آمریکایی عاشق چه شب روی ما، نه، تجزیه ایران برخلاف امنیت ملی آمریکاست. چون میدونن که اگر ایران تجزیه بشه روسیه از بالا میاد کامل میگیره. یعنی دقیقاً برمیگردیم به همون ماجرای جنگ جهانی و پیش از ماجرای پیمان صلح تهران. دقیقاً ما میرسیم اونجا. اما یادت باشه موقعی که هنوز اسرائیل به ایران حمله نکرده بود، دونالد ترامپ میره تو ترکیه یه کاری میکنه که چی؟ آقای عبدالله اوجالان، چی شد که عبدالله اوجالان تسلیم شد؟ چی شد که یهو گفت آقا همه اسلحه ها رو بذارید؟ بهش پیشنهاد داد، گفت آقا روزی اینقدر میتونی سواب داشته باشی واسه نفت، اینقدر، ولی خب کم کم مثلا میاریمش بالا، فقط اسلحه‌هاتون رو بذارید، چون میدونستن که قراره چیکار بکنن. ببینید قشنگ، یعنی یه پلنی بود. خب بعد به محض که دونالد ترامپ اومد توی ترکیه مردم ریختن بیرون، 2 میلیون آدم کف خیابون بود توی ترکیه. ولی چرا رژیم ترکیه عوض نشد؟ چرا؟ چون ترامپ بهشون گفت بابا الان وقتش نیست. خب یه چیزی هم کرد، یه پشتیبانی هم از اردوغان کرد اونجا، خب و گفت الان وقتش نیست. و اصلا ترامپ رفت اون قضیه رو خوابون. چرا؟ چون داشتن قضیه ایران رو داشتن انجام میدادن. نخست باید مسئله ایران رو باید به یه جایی میرسوندن. توجه میکنی؟ وقتش نبود. الان مسئله که تا به اینجا ما پیش اومدیم، پلن ترامپ، نقشه ترامپ، اون چیزی که من ازش میبینم بیرون راندن اروپایی ها، چینی ها و روس ها از ایرانه.
و هر نیروی امنیتی که به چین، به روسیه و به اتحادیه اروپا وصل باشند یا از بین خواهند رفت یا باید سریعا ایران رو ترک بکنن. فقط کسانی که به اداره اسمشون اول سه حرفی اون طرف که وصلن، فقط اونها میتونن توی ایران باقی بمونن و این به قول معروف این چیز رو، این امنیت رو برگردونن و مردمی هم که الان ابراز ناامیدی میکنن و میگن نمیدونم تموم شد و نمیدونم دوباره این داره با آخوندا میبنده و نمیدونم، مگه 12 روز پیش کسی واقعا فکر میکرد که این توی این 12 روز این همه اینها پیش بیان و برگ ایران اتمی ببخشید پس میگیرم واژه ایران رو، برگ جمهوری اسلامی اتمی از روی میز برداشته شد. دیگه پوتین برگه‌ای برای بازی کردن نداره که همیشه از این کارت اتمی سوء استفاده میکرد، اتحادیه اروپا سوء استفاده میکرد، همین روسی سوء استفاده میکردن و همیشه به آمریکایی‌ها فشار میوردن که ببین میزنه ها، اتم داره ها، نمیدونم این اتفاق میفته، اصلا غیر قابل کنترل. این برگ رو ازشون گرفت. حالا فکر میکنید سر چی باید بیان مذاکره کنن؟ آیا شما چیزی از جمهوری اسلامی میبینید؟ من فکر میکنم که دیگه ما چیزی به نام جمهوری اسلامی به اون معنای پیشین، همینطوری که هیچ وقت پیش از زن زندگی آزادی بر نگشت، هیچ وقت دیگه جمهوری اسلامی به پیش از این 12 روز نمیتونه برگرده، چون سیستمش فشل شده و اداره تمام اون نیروهای امنیتی رو از ایران بیرون خواهند کرد، همشون رو از ایران میندازن بیرون و دونالد ترامپ از منافع اقتصادی که در ایران هست 1 سنت به هیچ کسی نخواهد داد. نه روسیه شریکه، نه چین شریکه، نه اتحادیه اروپا. ممکنه که یک بخش بسیار کوچیکی رو بخوان به انگلستان اختصاص بدن، خیلی خیلی کم. خیلی هم تلاش کردن که این چیز رو بگیرن، خیلی هم تلاش کردن، اما هنوز کار به آخوندکشی نرسیده. ببین تا الان مثلا رو موضوع نیروهای نظامی بود، اگر که به چیز برسه، اگه که به آخوندکشی برسه، نشون میده که باید انگلستان هم مسئلهش از اینجا حذف بشه و بره بیرون. حالا ببینیم چی پیش میاد. سپاسگزار، ممنون. سلامت. من که لذت بردم، امیدوارم که همینجوری ادامه داشته باشیم صحبتامون در روزهای آینده. سپاس تا دیداری بعد. بدرود. سلامت. بدرود.